سلام دوستای هنرمندم، حالتون چطوره؟ به ماندالا بافی خوش اومدید. با آموزش جدیدی دوباره اومدم، آموزش مینی ماندالا ناز. ماندالا کوچیک و زیباییه و البته ساده. امیدوارم ببافید و لذت ببرید. طبق معمول آموزش های قبلی من از نخ تک سوزنه و قلاب 2.5 استفاده کردم که این نخ تک سوزنه رو، مکرمه تک سوزنه رو با قلاب 3 هم میشه بافت. شما میتونید از نخهای مرسریز آلیز و مکرمه نیم سوزن هم استفاده بکنید و قلاب هاتون هم که متناسب با نخ انتخاب میکنید. حدوداً 45 تا 50 متر نخ استفاده میشه برای بافت این ماندالا، مینی ماندالا و مینی ماندالای ساده ای هستش. امیدوارم ببافید و لذتش رو ببرید. خب شروع بافتمون به این ترتیب هستش که ما یه حلقه جادویی درست میکنیم. سر نخ رو میگیریم، دور انگشتمون میپیچیم و قلاب رو میبریم زیر و نخ رو میکشیم بیرون. همینجا برای اینکه نخمون محکم بشه یه زنجیره میزنه. نخ رو از انگشتم خارج میکنم. خب ببینید ما داخل این حلقه باید در واقع 12 تا پایه بلند ببافیم، به این صورت که زنجیر اول، 2 و 3 به عنوان پایه بلند اولم محسوب میشه. یه پایه بلند دیگه کنارش میبافم، این شد 2 تا پایه بلند و 3 تا زنجیر حد فاصل. 2 زنجیرم میشه. بعضی از آموزش ها با 2 زنجیر است، بعضی ها با 3. فرق زیادی نداره. مجدد 2 تا پایه بلند دیگه میبافم و حد فاصله 3 زنجیره. به همین صورت 6 بار باید 2 پایه بلند و 3 زنجیره تو این حلقه بافته بشه. ببینید من الان 3 بار بافتم، باید بکنم 6 بار، یعنی 6 تا از این 2 پایه بلند و 3 زنجیره من باید داخل این حلقه ببافم و برای بست انتهای رج برمیگردم. خب به انتهای رج 1 رسیدیم. ببینید وقتی که 6 تا پایه بلندا رو بافتم و 3 زنجیره زدم، این نخه که ابتدای کار در دستم بود. ببینید دستتون رو بذارید این قسمت و نخ رو بکشید. این حلقه داخلیمون تنگ میشه تا اونجایی که ممکنه فضای خالیش گرفته میشه. بعد 3 تا زنجیره آخری رو من باید بزنم و بست بزنم به 3مین زنجیره از پایه بلند اولم که این قسمت میشه. بست میزنم. برای شروع رج 2 من باید با بست خودم رو به این فاصله فضای 3 زنجیره برسونم. پس 1 بست بالای پایه بلند دوم میزنم و با یه بست دیگه وارد فضای 3 زنجیره میشه. خب توی این فضای 3 زنجیره ما باید 3 تا پایه بلند ببافیم. پس پایه بلند اولم به صورت 3 زنجیره باید باشه و 2 تا پایه بلند دیگه تو همین قسمت میبافم. دو زنجیره حد فاصل. بازم اینجا فرق زیادی نداره، میتونید 2 زنجیره یا 3 زنجیره بزنید. مستقیما میرم داخل فضای 3 زنجیره بعدی. 3 تا پایه بلند دیگه میبافم. 2 تا زنجیره میزنم، میرم تو فضای 3 زنجیره بعدی و 3 تا پایه بلند میبافم تا انتهای رج. به همین صورت ادامه بدید. خوب عزیزان، رسیدیم به انتهای رج 2. آخرین 2 زنجیره رو زدم. باید بست بزنم به پایه بلند ابتدایی رج.
ولی اینجا چون تو رج 3 ما باید پای بلندهای برجسته از رو ببافیم، بستمون رو باید یه کار کنیم که برجسته از رو باشه. به این صورت که قلاب رو میبرم دور پای بلند اولم، نخ میگیرم، ببینید قلاب رو میبرم دورش، نخ میگیرم، همینجا یه بست میزنم. به این صورت اگه دقت کنید این پای بلند اولم کمی اومد جلو. دور پای بلند همینجا یه زنجیره میزنم دور پای بلند اول. ببینید تو رج 3 به این صورت هستش. دور پای بلند اول 2 تا پای بلند برجسته از رو میزنم، یه زنجیره میزنم، میرم دور پای بلند دوم 1 بلند برجسته از رو میزنم، یه زنجیره، و دور پای بلند آخرم 2 تا پای بلند برجسته از رو میزنم و 2 زنجیره میزنم. خب ببافیم. پس قلاب رو میبرم زیر پای بلند اول و میکشمش جلو و پای بلند برجسته از رو میبافم. این 1 و 2. یه زنجیره میزنم، میرم دور پای بلند دوم، یه دونه پای بلند میبافم برجسته از رو، یه زنجیره، و دور پای بلند سوم هم 2 تا بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم. ببینید به این شکل میشه. و میام تو فضای 2 زنجیرم یه دونه پای کوتاه، 3 تا پای کوتاه میزنم. 1 و 2 و 3. مجدد 2 تا زنجیره میزنم مثل اینجا. 2 تا زنجیره میزنم و بافت روی پای بلند هامو انجام میدم طبق این بافت. روی اولی 2 تا پای بلند برجسته از رو بافته میشه، یه زنجیره حد فاصل. روی دومی 1 بلند برجسته از رو، یه زنجیره، و روی سومی هم 2 تا بلند برجسته از رو میبافم و 2 زنجیره میزنم. تو فضای 2 زنجیرم 3 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید به این شکل میشه. ببافید تا انتهای رج 3. به انتهای رج 3 رسیدیم. آخرین 2 زنجیره رو زدم، باید بست بزنم به ابتدای رج. خب ببینید ابتدای رجمون به این صورت بود که روی پای بلند اول از رج 1 ما 2 تا پای بلند بافتیم، رج 2 ببخشید 2 تا پای بلند بافتیم. من میام قلابم رو میبرم دور پای بلند اولم، میخوام بست بزنم، بست برجسته از رو، یه نخ میگیرم و همون نخو از داخل حلقه اولم رد میکنم. این شد بست برجسته از رو. درسته؟ الان این بستم رو زدم. شروع رج بعد یا رج 4 به این ترتیب من اول یه زنجیره میزنم که شروع کارم رو با یه زنجیره میزنم به خاطر اینکه یه ذره ارتفاعش معلوم باشه و بدونم که ابتدای کارم کجاست. خب ببینید برای رج 4 من یه توضیحی بدم. بافتمو به این صورته که توی رج 3 ما 2 تا پای بلند، یه پای بلند و 2 تا پای بلند، یعنی 5 تا پای بلند داشتیم. توی رج 4 من رو همین پای بلندی که بسته برجسته از رو زدم باید یه ذرتی درست کنم. روی آخری هم باید یه ذرتی درست کنم. روی بقیه پایه ها یعنی روی این 3 تا پایه 2 تا پایه بلند کنار هم برجسته از رو میبافم و حد فاصلشون هم تک زنجیر است. پس ببافیم. این پای بلند برجسته از رو برجسته قبلی بود دیگه، درسته. دورش رو میگیرم، باید 4 تا پای بلند ببافم و تبدیلش کنم به ذرتی. 2
3 و پای بلند 4. قلاب رو از نخ در میارم، وارد گندمی پای بلند اولم میکنم و این نخ رو از داخلش میکشم بیرون. من آموزش‌های این بافتای کوچیک رو توی فیلم‌های کوتاه هم توی کانالم گذاشتم. لطفاً اگه لازم دارید حتما ببینید که راحت تر بافتاتون پیش بره. یه زنجیره میزنم حد فاصل. قرار شد روی این 3 تا پایه هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو ببافم. پس روی این پایه 2 تا بلند برجسته از رو میبافم. یه زنجیره حد فاصل. رو پایه بعدی 2 تا بلند برجسته از رو میبافم. یه زنجیره. رو پایه بعدی 2 بلند برجسته از رو میبافم. یه زنجیره و رو پایه آخر یه ذرتی با 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. بعضی اوقات بافت من یه کمی تند میشه به جهت اینکه خیلی فیلم طولانی نشه و حوصلتون سر نره، ولی به حال بعضی از دوستان میگن که یه مقدار آهسته تر ببافم. من روی این حساب که شما بافتای اولیه رو بلد هستین آموزش ها رو دارم میدم، ولی بازم به احترام به دوستای دیگه سعی میکنم که یه مقدار آهسته تر ببافم تا فیلم دچار مشکل نشه و دوستان اذیت نشه. خب ببینید به این ترتیب شد. ذرتی 2 تا یه زنجیره 2 تا پایه بلند، یه زنجیره 2 تا پایه بلند، یه زنجیره 2 تا پایه بلند، یه زنجیره و روی پایه آخری هم که ذرتی. خب 2 تا زنجیره میزنم. میرسیم به این 3 تا پایه کوتاهی که در وسط بافته بودیم. روی پایه وسطی یه پایه کوتاه میزنم. مجدد 2 تا زنجیره میزنم و روی این سری پایه بلندام همون کار رو اگه فکر میکنم اجازه بدین من یه بار دیگه ببافم. رو اولی 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و تبدیلش میکنم به ذرتی. از پایه اول نخ میگیرم، قلاب وارد میکنم و نخ رو خارج میکنم. یه زنجیره میزنم. رو پایه بلند دوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و یه زنجیره. رو پایه بلند بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. یه زنجیره. رو پایه بلند بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. یه زنجیره و رو آخری 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و تبدیلش میکنم به ذرتی. سه و 4. بازم قلاب رو در میارم، وارد گندمی اولم میکنم و ذرتی درست میشه. 2 تا زنجیره میزنم. میرسیم به این 3 تا پایه بلند. رو پایه بلند وسط یه پایه میرسیم به 3 تا پایه کوتاه رج قبل. رو پایه وسط یه پایه کوتاه میبافم و 2 زنجیره و ادامه. ببینید به این شکل میشه. چون ما 6 تا
از این بافتا داشتیم، پس 6 تا از این فرم باید شما به دست بیارید تو رج 4. ببافید تا انتهای رج. خب دوستای عزیزم، قبل از اینکه ادامه بافت رو خدمتتون آموزش بدم، این همون ماندالاییه که دارم آموزش میدم، ماندالا ناز. ببینید ما الان تو این مرحله هستیم که اینجا، اجازه بدید، ببینید اینجا پای ذرتی بافتیم، اینجا بلندای برجسته از رو با فاصله های تک زنجیره و الان قراره این رج رو بهتون آموزش بدم که این رج رو قراره آموزش بدم. ببینید به این شکل در میاد گلمون. خب ادامه کارمون به این ترتیبه که وقتی که روی پای بلند وسط، پای کوتاه وسط یه پای کوتاه زدم و 2 زنجیره زدم، به ابتدای ذرتی یعنی به گندمی ذرتی یه بست میزنم. درسته؟ شروع رج 5. برای اینکه ما بخوایم ادامه کار رو بریم باید خودمون رو برسونیم به این فضای تک زنجیری بین ذرتی و 2 تا پای بلند. پس با یه بسته دیگه من وارد فضای تک زنجیره میشم، یه زنجیره میزنم. خب ببینید برای این مرحله ما باید، الان ما این ذرتی رو از روش گذشتیم، در نتیجه رو ذرتی بافتی انجام نمیدیم. ما اینجا 3 جفت پای بلند داریم، 2 تایی، یعنی 3 تا 2 تایی با اختلاف تک زنجیره داشتیم. روی اولی ذرتی میبافم، این پای بلند و 4 در واقع 4 پای بلند بعدی هر کدوم مثل این رج 2 تایی روش بافته میشه، 2 تا پای بلند برجسته از رو، و روی این ذرتی رو که اگه رها کنیم روی آخری هم ذرتی باید بافته بشه. به این ترتیب شروع می‌کنیم به بافت. پس اولین پای بلند رو در نظر میگیریم، ذرتی قراره روش ببافم. چهار تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و تبدیلش میکنم به ذرتی. درسته، یه زنجیره میزنم. قرار شد روی 4 تا پای بلندامون هر کدوم 2 تا پای بلند برجسته از رو ببافیم. 1 و 2. یه زنجیره حد فاصل. رو پای بلند بعدی هم 2 تا بلند برجسته از رو می بافم. عذر میخوام، یه لحظه من این دوربینم رو درست کنم، یه مقدار تار نشون میده. روی پای بلند بعد هم 2 تا بلند برجسته از رو می بافم. یه زنجیره. روی بعدی هم 2 تا بلند برجسته از رو می بافم. یه زنجیره. و روی آخری، یعنی قبل از ذرتی، روی آخری یه ذرتی بافته میشه. 4 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم و تبدیلش میکنم به ذرتی. این 4می قلاب رو در میارم، از گندمی اول وارد میکنم و 2 تا زنجیره میزنم. خب ذرتی رو بافت روش انجام نمیدم، رها میشه. میرسیم به پای کوتاه وسطی که بافته بودیم. روی پای کوتاه یه پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. پس ببینید ما بافتمون به این شکل شد. ذرتی رو رها کردم،
روی پایه اولی که در دسترسم هست یه ذرتی بافتم. روی 4 تا پایه هام هر کدوم 2 تا پایه بلند یه زنجیره، 2 تا پایه بلند یه زنجیره بافتم و روی ذرتی آخری رو که در نظر بگیرید پایه قبل از ذرتی هم یه ذرتی بافتم و روی پایه کوتاهمون هم یه پایه بلند می بافید. ببین همین روش رو ادامه بدید تا انتهای رج 5.